از این شخم بالاتر ما نداریم. شما در نظر بگیرید که یه دنده 1 و 2 برای گیربکس جلو داریم، یه دنده 1 و 2 برای اکسل عقب در واقع داریم که عقب رو الان درگیر کردم، میخوام با دنده کار کنم. ببینید واقعا شخم قشنگی میزنه و اصلا حرفی در شخم دادن نیست. حالا یه موضوعی اگر نگرانی همه هست که اگر خاک خیلی نرم بشه تراکتور فرو میره و حرکت نمیکنه. ببین من الان میذارم رو دنده 2 تو جایی که یه بار شخم دادم دوباره میخوام استفاده کنم. این دنده 2 به آرومی کار میکنه. اینم میزان فرمانگیریش. بسیار عالی. یعنی واقعا من لذت بردم از این سبک. یعنی ضعف کلتیواتور خسته کردنش بود. شما هیچ خستگی روی این تراکتور ندارید. شخم هم داره میزنه، به زیبایی داره شخم میزنه. یعنی شما الان ببین من دارم دور خودم کامل میگردم. مهمتر از همه شما لاستیک نداره که بخواد کمک کنه جایی که شخم زده رو. یعنی چرخانی هست و دیگه اون اتفاق نمیفته. علاوه بر اون اگر بخوای شخم بیشتری بزنی میتونی این خطکش رو پایین ببری یا حتی بلندش کنی از زمین برش داری و شروع کنه همون شخم رو بر شما دادن دیگه شیار هم پشت نمیفته. همزمان میتونی پشت نرکن نصب کنی، گاوهان نصب کنی و میخوای با زور بیشتری روزوری بزنی. خاکت نرمه. اکسل عقب رو دنده 2 قرار میدیم. این حالت سرعت بیشتری من نها کنیم. بسیار عالی. بسیار به زیبایی داره شخم میزنه. دیگه از این نرم‌تر نمیشه. میره همه جا میره. اصلا جایی که فکرشو نمی کنی میره. فوق‌العاده است. عالیه. کدوم کلتیواتور میخواد با این قدرت شخم بزنه؟ این هم میذارم فرمانگیریش تو خال خیلی راحت تر از زمین ثابت.